برای در سطح بلند استقبال گرفتن جشن‌های بزرگ کشور از جمله 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در تمام مناطق کشور کارهای آبادانی و سازندگی متشکلانه ادامه دارد. بهر آبادی و سازندگی ناحیه شهرنو کارمندان مؤسسه کمونالی نزد مقامات اجرایی حکومت دولتی تمام کارخانه و تشکیلات، مؤسسه‌های تعلیمی و جماعت و دهات تصمیم گرفتند که هر روزهای استراحت حشرها تشکیل نمودن کوچه و خیابان، راهرو و نزد مؤسسه‌ها، درآمدگاه شهرک گرد و اطراف را از پرتاب تازه نمایند. کوشش به خرج می‌دهند که بهر سزاوار پیشواز گرفتن جشن‌های ملی کشور سهمگذار باشند. در چهاربین امروزه تمام کارخانه تشکیلات‌ها قطعه به قطعه با مقصد تازه کردن راهرو و کوچه‌ها، جوی نهرها، عموماً برآوردن پرتاب‌های غیررسمی حدود محله‌ها همین حشر گذاشته شده است. مقصد مهیا نمودن محیط زیست سالم، تامین نمودن امنیت اهالی. هر صبحگاهان از دو طرف راه‌های مرکزی جویبارهای آبگذر از پرتاب تازه می‌گردند. بنا به اطلاع راهبر مؤسسه کمونالی ناحیه شهرنو رجب علی نوروف، تمام تکنیک‌های گوناگون در توازن خواجگی بوده امروزه برای آبیاری‌کنی، گلگشت و نهالان و بیرون کردن پرتاب‌ها از نقطه‌های معین سفربر کرده می‌شوند. در درآمدگاه ناحیه در اطراف بناهای محلی و راه‌های دوره شکل آن گل‌های هرخیره شناخته شده است که همه این محصول زحمت کارمندان قطعه کبودزارکنی شعبه منزلی کمونالی ناحیه شهرنو میباشد. با مقصد آبادی و سازندگی ناحیه کارمندان مؤسسه کمونالی نزد مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهرنو تصمیم گرفتند من بعد نیز فعالیت خود را جهت زیبایی اطراف و سالمی جامعه روانه سازند.